خوش اومدی به این ویدیو. تو این ویدیو بچه قراره یکی از چالش برانگیزترین نقاطی که توی پروژه ها امکان داره بهش برخورد بکنید رو با همدیگه ببینیم. خب خیلی از موقع هست که ما فایل های اکسلی داریم که ساختار بسیار به هم ریخته‌ای داره و توی پاور بی آی ممکنه که شما رو دچار چالش بسیار زیادی بکنه و شما مجبور بشید اصلا بیرون از پاور بی آی کار رو انجام بدید. اما یه اتفاقی این وسط میفته، اون بروز رسانی ها و اون اسکجولینگ دیت هایی که خواهید داشت رو دیگه ندارید و این شما رو دچار چالش میکنه که همیشه بیاید فایل اکسل رو درست بکنید و دوباره بارگذاری بکنید و اون بروز رسانی ها رو تا خود نرم افزار بتونه بروز رسانی ها رو انجام بده. اما تو این ویدیو من میخوام یک مسیری رو بهت یاد بدم که به وسیله پایتون بتونید توی پاور بی آی کد هاتو بزنی، ETL دادات رو انجام بدی و به صورت اتوماتیک و خودکار خود پاور بی آی این کارا رو برات انجام بده و داده های بروزت رو بگیره و داشبوردت رو بروز کنه و نمایش بده. تا آخر ویدیو با من باش، نکات بسیار مهم و ریزی وجود داره که حین ویدیو من همه رو برات کامل توضیح میدم. طبق روال همیشه مرسی بابت لایک، کامنت و سابسکرایب کردن چنل و اینکه این ویدیو رو با دوستات به اشتراک میذاری. من امیر هنرمندم. بریم زودتر ادامه ویدیو رو ببینیم. همونجور که بچه دارید میبینید من یه کد پایتون دارم و توی عکس کامل دارم در موردش توضیح میدم براتون که هر کدوم و هر بخشی چه کاری رو قراره برای ما انجام بده. اما قبل از اینکه بخوایم بیایم رو این عکس صحبت بکنیم و استپ با استپ براتون توضیح بدم که چه اتفاقی داره رو دیتا ها میفته، قبلش باید بریم و فایل اکسلمون رو ببینیم اون فایل اکسل چیه که ما رو دچار چالش کرده. همونجور که دارید میبینید من یه چنین فایل اکسلی دارم و یک دیتای بسیار بسیار از نظر کاربردی و اون ساختار داده بسیار به هم ریخته است. چون من اگر اینو بیارم و توی نرم افزار بخوام بیام و ازش استفاده بکنم، اون سلول های مرج رو تبدیل به نال میکنه. خب من اگه بیام رکورد اول رو حذف بکنم، اون موقع نگاه کنید توی ستون A تولید دارم، توی D تولید دارم، توی G تولید دارم و همینجوری تولید داره هی تکرار میشه برای من، اما بخشاش مختلفه. خب چالشی که اینجا وجود داره، آیا من باید بیرون از نرم افزار این ساختار داده ایمو درست بکنم یا نه؟ اگر بخوایم بیرون از نرم افزار این کارو بکنیم، خب چالشی داریم برای اینکه ما بروزرسانی داده ها رو نخواهیم داشت. چرا؟ چون باید بروز بکنیم، بذاریم تو شی فولدر و اون بره بروزرسانی رو انجام بده. چالش دوم اینه که شاید ستونایی که شما دارید به صورت دستی وارد میکنید دچار تغییر بشه. اون موقع توی نتیجه داستان شاید دچار مشکلتون بکنه و این بسیار بسیار گزینه بدیه، چون شما ورودی درستی ندارید، خروجی درستی هم قطعا نخواهید گرفت از این داشبورد. خب پس باید چی کار کنیم؟ ببین ما دو تا مسیر داریم، یا به وسیله پایتون توی پاور بی آی این موضوع رو هندل بکنیم، یا به وسیله M یعنی محیط M لنگویج بیایم این کار رو انجام بدیم که ما تو این ویدیو هر جفتش رو با هم دیگه میخوایم ببینیم. حالا صحبت میکنیم که کدومش پرفورمنسش بهتره و کدومش خیلی جواب سریع و روانتری به ما میده. خب بریم برگردیم به عکسمون و توضیحات کدمون رو با همدیگه ببینیم.
تو بخش اول من اومدم از لایبرری پانداز استفاده کردم و گفتم import pandas از pd. خب این pd دیگه کامل دیگه توی بدنه کد من هر وقت بزنم pd میره پانداز رو میاره و من میتونم از لایبرریاش استفاده کنم. خب وارد کردن کتابخونه پانداز قدرتمندترین کتابخونه پایتون برای کار با داده هاست. در پاور بی نیاز به خوندن فایل نداریم بچه. این اولین نکته، این نکته بسیار مهم. ما توی پاور بی آی چون داده ها رو خود پاور بی آی در متغیری به نام دیتا ست قرار میده، پس من نیازی نداره بهش دوباره بگم که برو فایل اکسل رو بخون. اگه بره فایل اکسل رو بخونه دوباره دچار مشکل میشه و بهتون ارور میده. خود تو بخش دوم دارم میگم از دیتا ستی که هستش، فایل اکسل هستش، ردیف اول این سلولای که پر هستن و مرج شدن رو بگیر. گرفتن ردیف اول و پر کردن سلولای مرج شده، چون وقتی میاد سلولا رو مرج میکنه، از حالت مرج در میاره، یه سلول پره، بقیه سلولا نالن. همونجور که دارید میبینید، نگاه کنید، اداری نان منابع انسانی و نان، یعنی که نالا رو اومده پر کرده. بخش دوم میگم چی؟ ردیف های دومین ردیف رو بگیر که زیر هدراش محسوب میشه، مثل تولید، خرید، انبار، تولید، هزینه، دوباره و تکرار میشه. بخش چهارم اینجا من میگم چی؟ میگم یک لیست خالی برای نام ستونام ایجاد کن. نگاه کن، نوشتم نیو کالم مساوی یه لیست درست کرده ولی خالیه، هنوز اتفاقی نیفتاده. بخش دوم میگم ترکیب هدرهای اصلی و زیر هدرها برای ساخت نام ستونها. روی ستون هر ردیف شروع میکنه به حرکت کردن، مقادیر خالی رو به رشته تبدیل میکنه و این تو قدم آخرش میاد چیکار میکنه؟ هدر رو با زیر هدره تلفیق میکنه و نگه میداره. همونجوری هم که داریم ببینیم شرط هم براش قرار دادیم که اگر هر دوتا مقدار وجود داشته باشه با علامت داش بیا ترکیبش کن. اگه یکی از اونها خالی بود مقدار موجود استفاده میشود، اگه هر کدومش خالی بود نتیجه نهاییش میشه اداری تولید، اداری خرید، اداری انبار، منابع انسانی تولید و منابع انسانی هزینه. یعنی اون هدر اصلی میاد میچسبه به این ساب هدره، هدر دوم یعنی هدر زیرین، و میاد با یک دش اگه وجود داشت اینا رو با همدیگه تلفیق میکنه. بخش ششمش میگم حذف دو ردیف اول، دیگه نیازی بهشون ندارم که. من تو لیستم اومدم لیست خالی رو گرفتم، گفتم که برو اینا رو با هم دیگه تلفیق کن، الان دیگه بهش نیازی نداریم، پس اون دوتا باید حذف بشن. اعمال نام جدید به ستونامون تو بخش 7 که توی ریزالت کالم مساوی نیو کالم میشه، یعنی اسم جدید میگیره. و اینجا هم داره بهش میگم چی؟ میگم که بیا ریست کردن ایندکس. یعنی چی؟ بعد از حرف حذف تو ردیف اول شماره سطرها از 2 شروع میشه دیگه. با ریست ایندکس میتونی سطرها رو دوباره به 0 برگردون که دوباره خاصی حین استفاده از کد یا کاری که انجام دادی توی نرم افزار خیلی راحت‌تر بتونی با ایندکس‌های از 0 شروع کنی به کار کردن. و گزینه آخرش هم که خروجی نهایی که یک ریزالت رو برمیگردونه و اون ریزالت میاد توی پاور بی آی. بریم با هم دیگه اینو تست کنیم، بعد میریم در مورد ام لنگویج صحبت میکنیم. خب قبل از اینکه بچه بخوایم بریم کدو ببینیم، یه نکته بسیار مهمی وجود داره، چجوری پایتونمون رو ست کنیم. خب وقتی پاور بی آی رو باز میکنید، از گزینه، یا حالا اگر باز بوده از گزینه فایل استفاده میکنید، آپشن اند ستینگز، یا وقتی بازش میکنید این گزینه براتون وجود داره، آپشن اند ستینگز، آپشن. صفحه‌ای که باز میشه شما باید گزینه پایتون اسکریپت رو استفاده کنید، پیدا بکنید و روش کلیک بکنید، پایتون اسکریپتینگ. و اولین گزینه‌ای که اینجا وجود داره بچه‌ها نگاه کنید، دیتکت. اینجا من یه دونه دارم به اسم آناکوندا 3. اصلاً بچه‌ها
شما آناکوندا داشته باشید روی مسیرتون، آناکوندا رو بهش معرفی نکنید، چون 100% موقعی که اجرا میخواد بشه اگر زمان زیادی ببره بدونید که مسیر پاور بی و پایتونتون قطعه. این یه نکته بسیار مهمه. اگر طول کشید بدونید که مسیر پایتون و پاور بی آیتون قطعه، یعنی مسیر رو اشتباه دادید بهش. خب اینجا بروز میکنید و میاید توی درایو سی، یه پوشه پایتون. شما حتما باید بچه پایتون رو نصب داشته باشید و لایبرری های مثل پانداز، نامپای رو هم داشته باشید و نصبشون بکنید. اینجا پایتون 314 رو من استفاده میکنم واسه شما، اسمش متفاوته، شاید مثلا پایتون شما عدد بعدیش متفاوت باشه. خب پس من میام خود پوشه پایتون رو اد میکنم. اینجا آیدیش رو میذارید روی default os program for .py فایل، اینو یادتون باش. اوکی میکنید، یه بار نرم افزار رو میبندید و باز میکنید. خب تو بخش دوم میریم توی بخش ترانسفورم دیتا. حالا تو ترانسفورم دیتا من میام و از اینجا اجازه بدید، من تو ریسورسام هستش، اینجا من بهش میگم که بیا فایل اکسلی که دارم رو فراخوانی کن. نگاه کنید شکل شمایل رو میاره، نگاه کنید اداری، کالم 2 3 4 و الی آخر. من اینو اوکی میکنم و نگاه کنید یه چنین نمایی رو به من میده که اصلا قابل استفاده نیست، چون هنوز تایپش رو تشخیص نداده. یادتون باشه اینجا رو ببینید بچه ها، نوشته پروموت هدرز. اینو برای استفاده در پایتون باید دیلیتش کنید تا خود نویگیشن نگه دارید. ببین تا خود نویگیشن. اگر خواستید پروموت هدرز بکنید بعد از پایتون این کار رو انجام میدید. قدم بعدی من میام از تب ترانسفورم گزینه ران پایتون اسکریپت رو انتخاب میکنم. به من میگه اینجا کدت رو بزن. ما همون کدی که با هم دیگه دیدیم رو اینجا قرار میدیم. من یه توضیحی براش دادم، فایلش هم براتون قرار میدم. فایلش هم میتونید بگیرید تست بکنید ببینید که نتیجه رو چجوری بهتون برمیگردونه. اوکی میکنیم و منتظر میمونیم که پایتون کار رو انجام بده. اینجا یه گزینه بسیار مهمی وجود داره که پایتون حتما ازت میپرسه برای فایل ها. میگه این فایلت از نظر پرایوسی لول چطوره؟ اینجا فقط شما ایگنور میکنید پرایوسی لول رو و سیوش میکنید، میره برای اجرا، چیز دیگه ای نمیزنید. حالا نتیجه‌ای که به شما برمیگردونه نتیجه بسیار جالبیه. نتیجه‌ای که به شما برمیگرده نتیجه‌ای که دقیقاً نیازه. اینجا نگاه کنید، خب یه تیبل داره که من اینجا دیتا ستش رو میزنم. تیبلش هم تیبل معمولیه که وجود داره. بریم با هم دیگه ببینیم و خب دارید میبینید دیگه. من اینو حذفش میکنم، دیتا ست رو حذف میکنم، ولی یه دونه ریزالت داریم دیگه. ریزالت رو من روش کلیک میکنم، منتظر میمونم که داده ها رو تو جدول کامل استخراج کنه و به من بده. اینجا رو ببینید شد اداری تولید، اداری خرید، اداری انبار، اداری تولید، اداری مصرف، اداری هزینه، اداری تعداد، منابع انسانی و تا آخر دیتای من همین موضوع داره صدق میکنه. خب ما چند تا استپ زدیم، یکی ران پایتون، یکی ریزالت و یکی هم چنج تایپ. پس شد 3 تا لول، 3 تا استپ ما اومدیم پایین تر. حالا میخوایم بریم در مورد ام صحبت کنیم. پس من اینا رو پاک میکنم و میرسیم به خود نویگیشن و توی نویگیشن استوب میکنیم. میخوایم بریم در مورد ام لنگویج صحبت کنیم. خب همونجوری که دارید میبینید، کدی که دارید میبینید کد زبان امه. بخش لت کدهای اصلیه، اینم که آخرین استپ رو توش قرار میدید دیگه که میشه ریزالت. میگم از بخش اول میگم خوندن فایل های اکسل و انتخاب شیتا. فایل اکسل دات ورک بوک، فایل اکسل رو باز کن، مسیر فایل رو مشخص میکنه، شیت اول رو انتخاب میکنه. تو بخش دوم بچه‌ها داریم میگیم چی؟ میگیم پر کردن سلولای مرج. میره میگرده اگه این سلولا خالی بود که هیچی، میاد پرشون میکنه و نگهشون میداره.
و اینجا داستانی که وجود داره تو این شرایط اگر نال باشه ناله رو نگه نمیداره و اونی که پر شده رو داره نگه میداره. خب حالا وقتی که اینا پر میشن باید ما بریزیمشون توی ستون جدید دیگه. یه نام جدیدی واسه ستونامون ایجاد میکنیم، هدر فیلدز، که ردیف اول پر شده، هدر ردیف دوم رو جفت میکنه باهاش. با لیست ترانسفورم مقدار ستون اول دومی رو به متن تبدیل میکنه، فاصله ابتدا انتها رو حذف میکنه، با تکست تریم فاصله ها رو برمیداره و با علامت دش هم به هم متصل میکنه. بخش چهارمش میگم حذف دو ردیف اول، دیگه نیازی بهش نداریم، عین خود کد پایتونه و هیچ فرقی نمیکنه. تو ریزالت هم میگم ایجاد جدول نهایی با نامهای جدید، داده‌های باقی مونده را به جدول تبدیل میکنه، نام ستون جدید رو اعمال میکنه. با رینیم کالم هم اسمش رو عوض میکنیم و توی ریزالت هم که خروجی رو میدیم به پاور بی آی. بریم ما هم دیگه این موضوع رو تست کنیم. همونجور که دارید ببینید بچه وقتی اجرا میکنیم دقیقا همون کدی که توی پایتون اجرا کردیم این ورم داره برامون جواب میده. اداری تولید، اداری خرید، اداری انبار، تولید، مصرف، هزینه، تعداد، منابع انسانی، انبار و الی آخر تا آخر دیتامون. اینجا هم که دارید میبینید که روی استپای مختلف من اومدم براتون کامنت گذاشتم که هر کدوم از اینها به چه دردی میخوره و چه کاری داره براتون انجام میده. مثلا نیو هدرز روش نگه میداری ساخت نام ستون هاست. این یکی از این چالش های بسیار بسیار زیاد و درد سرسازه که تو پروژه ها ما باهاش روبرو میشیم. من خیلی ها رو میبینم که نیاز دارن که از پایتون توی پاور بی استفاده کنن واسه ETL داده‌هاش. تو ویدیو بعدی بچه‌ها ما می‌خوایم در مورد استفاده از یعنی ساخت کاستوم ویژوال ها با پایتون صحبت بکنیم و بریم ببینیم چجوری میتونیم یک ویژوالی رو خودمون کاستوم بکنیم با پایتون و بتونیم ازش استفاده کنیم. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.